تا حالا برات پیش اومده که توی خواب خودت رو در جایی ببینی که نمیتونی توضیحش بدی؟ نه یه شهر، نه یه منظره زمینی، یه مکان بی زمان با نوری آبی زنده که از هر چیزی روی زمین واقعی تره. در اون لحظه همه چیز معنا داره، حتی سکوت. انگار ذره ذره ی هوا داره باهات حرف میزنه. ولی وقتی بیدار میشی همه چیز محو میشه. فقط یه حس باقی میمونه، یه دلتنگی بینام برای جایی که مطمئنی وجود داره ولی نمیدونی کجاست. اگر این حس رو میشناسی شاید دلیلش اینه که ریشت از همین زمین نیست. در این ویدیو با ریشه ی ستاره‌ای خودت آشنا میشی، میفهمی چرا به زمین اومدی و نشونه هایی رو میشناسی که از مدت‌ها پیش درونت بیدار شدن. فقط هنوز معنیشون رو نمیدونستی. گاهی یه سوال ساده میتونه کل تصویرت از واقعیت رو تغییر بده. اگه زندگی روی زمین خودش از ستاره ها اومده باشه چی؟ شاید برات پیش اومده بعد از اون خوابها یه مدت حس کنی زمین کمی غریبه تر شده. آدما، صداها، حتی نور آفتاب. انگار داری از پشت یه شیشه به زندگی نگاه میکنی. بعضیا اسم این حالت رو افسردگی میذارن. بعضی میگن خیال پردازی. ولی اگر هیچ کدوم نباشه چی؟ اگر این حس یه نشونه باشه از چیزی که یادت رفته. خیلی ها این حس رو دارن ولی جرأت گفتنش رو ندارن. چون دنیا دوست نداره کسی از چیزی حرف بزنه که با منطقش جور در نمیاد. اما یه حقیقت ساده هست. گاهی منطق آخرین چیزیست که باید بهش تکیه کنی. تصور کن این حس غریبه بودن فقط یه نشونه است. یه پیام از جایی دیگه، از خود واقعی ترت که داره آروم یادت میندازه تو از اینجا نیستی، اما به خاطر یه دلیل اومدی. ما بهش میگیم رؤیا، اما شاید رؤیا فقط کانال ارتباط باشه. یه راه برای این که بخشی از آگاهی ما که هنوز اون بالا باقی مونده بتونه به بخش زمینیمون برسه. و اگه دقیق گوش بدی میفهمی که اون صدا هیچ وقت از بیرون نیومده، همیشه از درونت بوده. سال هاست که این حس در گوشه ی از ذهن خیلی ها بیدار شده. یه زمزمه ی جمعی، یه پرسش قدیمی. ما واقعا از کجا اومدیم و چرا اینجا هستیم؟ گاهی یه سوال ساده میتونه همه چیز رو زیر و رو کنه. فکر کردی اگه ریشه ی زندگی ما نه در خاک زمین بلکه در دل ستاره ها باشه چی؟ این فقط یه رؤیا یا استعاره نیست. ردش توی علم هم پیدا شده. چند دهه پیش مردی به نام فرانسیس کریک، همون که ساختار DNA رو کشف کرد، به نتیجه‌ای رسید که دانشمندا رو تکون داد. شاید ما محصول زمین نباشیم. شاید بذر حیات از جایی دیگه در کیهان به این سیاره کاشته شده باشه. تصور کن میلیون ها سال پیش تمدنی درخشان وجود داشته که نه با جنگ بلکه با دانش نور کار میکرد. اونها میدونستن چطور میشه زندگی رو از سیاره‌ای به سیاره دیگه فرستاد. ذرات زنده‌ای رو در دل سفینه های میکروسکوپی میان غبار ستاره ها رها کردن تا به سیارات جوان برسن. و یکی از اون مقصدها زمین بود. خیلی ها گفتن خیال پردازیه، اما امروز در تلسکوپ های فضایی همون ترکیبات عالی در دل سحابی ها دیده شده. مولکول هایی که پایه DNA ما هستن. یعنی بخشی از بدن ما همون جاست. هنوز در حال درخشیدنه. حالا تصور کن اگر ماده بدن ما از ستاره ها اومده،
شاید روح ما هم از همونجاست. شاید آگاهی همون سفر بیپایان نوره، نوری که خودش رو بارها و بارها در قالب‌های تازه تجربه میکنه. یه بار به شکل سنگ، یه بار درخت و حالا در کالبد انسان. اما یه معما باقی میمونه. چرا یادمون نمیاد؟ چرا وقتی از ستاره ها اومدیم فراموش کردیم کی بودیم؟ شاید چون قانون بازی همینه. تا وقتی یادمون نره نمیتونیم از نو کشف کنیم. فراموشی بخشی از مسیر بیداریه. فکرشو بکن. وقتی یه نوزاد برای اولین بار نفس میکشه، اون صدا فقط فریاد تولد نیست. شاید پژواک یه سفره. صدای یه ستاره است که دوباره در قالب انسان بیدار شده. و هر بار که به این فکر میکنی، یه لرزش ریز در درونت میپیچه، نه؟ انگار یه خاطره خیلی قدیمی داره از دل سلولهات بالا میاد. یه صدای آشنا که میگه تو قبلا اینجا بودی، فقط یادت رفته. بهش میگن حافظه کهکشانی، یه آگاهی پنهان که با منطق درک نمیشه. اما وقتی لمسش میکنی، یه چیز درونت میگه حقیقت از این هم بزرگتره. و حالا سوال واقعی تر از همیشه میمونه. اگر ما واقعا از ستاره ها اومدیم، پس برای چی برگشتیم؟ شاید برای اینکه ستاره ها از طریق ما دوباره خودشون رو به یاد بیارن. بیداری همیشه با نور شروع نمیشه. گاهی با تاریکی میاد. با حس تنهایی، با لحظه هایی که نمیفهمی چرا از درونت خالی شدی، چرا دنیا یهو بی‌معنا شده. ولی همون لحظه ها شاید آغاز بیداری باشن. شاید اون نقطه‌ای باشن که روح داره حافظه خودش رو باز میکنه. خیلی ها فکر میکنن بیداری یعنی دیدن چیزهای عجیب یا شنیدن صداهای مرموز. اما در حقیقت بیداری یعنی شروع شنیدن صدای خودت. اون بخش از تو که همیشه بوده ولی در شلوغی دنیا گم شده بود. مهم اینه که اگر روح تو از ستاره ها اومده باشه، بیداریت روی زمین یه شب اتفاق نمیافته. کم کم از دل حسها، رؤیاها و اتفاقهای تکراری شروع میشه. و وقتی یاد میگیری درست نگاهشون کنی، میفهمی اینها فقط نشونن. نه نشونه های بیرونی، بلکه پیام های درونی. اولین نشونه حس غریبه بودن با زمینه. از همون کودکی حس کردی با بقیه فرق داری. وقتی بقیه بچه ها از چیزهای ساده ذوق می‌کردن، تو دنبال چرا بودی؟ چرا باید این کارو بکنم؟ چرا باید بخوابم؟ درس بخونم؟ شبیه بقیه باشم؟ شاید خیلی وقتها هم بهت گفتن زیادی حساسی یا عجیب رفتار میکنی. اما در واقع مغز تو از همون اول روی فرکانسی متفاوت تنظیم شده بود. روح‌های ستاره‌ای معمولاً حس میکنن اینجا خونشون نیست، چون ناخودآگاه با واقعیت‌های هماهنگن که زمین هنوز بهش نرسیده. مثلا یکی از کسانی که این مسیر رو تجربه کرده میگفت سالها طول کشید تا بفهمم دلیل این که از مهمونی‌ها یا حرف‌های تکراری فرار می‌کردم فرار از آدم‌ها نبود. فرار از انرژی‌های ناهماهنگ بود. دوم، خواب‌ها و رویاهای تکراری از مکان‌های غیر زمینی. خیلی‌ها فکر می‌کنن رویا فقط ذهنه، اما برای بعضی‌ها رویا دروازه است. راهی برای ارتباط با بخشی از حافظه روح. اگر بارها در خواب شهرهایی با نور آبی، معابد بلورین یا آسمانهایی با 2 ماه دیدی، احتمالاً داری از حافظه ستاره‌ایت عبور می‌کنی. بعضی‌ها حتی چهره‌هایی می‌بینن که هیچ وقت در زمین ندیدن، ولی حس آشنایی دارن. مثلا در ویدیوی یکی از محققان بیداری ستاره‌ای، زنی روایت می‌کرد چطور سالها در خواب صدای زبانی می‌شنیده که وجود خارجی نداشته.
و بعد از تحقیق فهمیده اون زبان با علائم تصویری سیریوس مطابقت داره. سوم، تکرار عددها و کدهای بیداری. عددهای تکراری مثل 11 یا 10 فقط اتفاق تصادفی نیستن. هر بار که اونا رو میبینی، در واقع آگاهیت با یه موج انرژی جدید همزمان میشه. مثلا فرض کن چند روزه در مورد تصمیم بزرگی فکر میکنی. ناگهان روی ساعت میبینی 22. در لحظه حس سبکی یا حضور پیدا میکنی. اون حس پیامه، یعنی در مسیر هماهنگی هستی. این عددها مثل امضای کیهانی هن. یه یادآوری از سمت آگاهی جمعی که داره بهت میگه مسیر درسته. ادامه بده. چهارم، حساسیت شدید به انرژی محیط. روح‌های ستاره‌ای اطلاعات و احساسها رو از محیط مثل آنتن دریافت میکنن. به همین خاطر به سختی میتونن نقش بازی کنن. حتی یه دروغ ساده در اطرافشون فوراً باعث ناراحتی درونی میشه. یه مثال واقعی. کسی که همیشه بعد از خرید از مرکز تجاری احساس خستگی یا حالت تهوع داره. چون ذهنش پر از صدا و تبلیغه. اما بدنش داره با 10 انرژی مختلف برخورد میکنه که براش زیاد از حده. پنجم، وابستگی احساسی به آسمان، ستاره ها و آب. اگر بارها بدون دلیل خاصی مجذوب آسمون شدی یا فقط با صدای بارون و دریا آرام میگیری، این فقط علاقه نیست. این حافظه است. روح‌های سیریوسی معمولاً از عناصر آب و نور تغذیه میکنن. دیدن آب براشون مثل وصل شدن به شارژر روحیه. به همین خاطر خیلی از این افراد عاشق شنا، باران یا زندگی نزدیک به دریا هستن. ششم، حس مأموریت بدون دلیل منطقی. شاید درونت یه حس قوی هست که میگه من برای کاری اینجا، اما هیچ کس بهت نگفته اون کار چیه. گاهی این باعث اضطراب میشه، چون ذهن همش دنبال پاسخ میگرده. اما این حس نشونه بیداریه. روح‌های ستاره‌ای معمولاً برای کمک به تغییر فرکانس زمین میان. نه با کارهای بزرگ، فقط با حضور خودشون. وقتی در آرامش، صداقت یا عشق میمونن، در واقع دارن انرژی محیط رو بالا میبرن. یکی از کسانی که این مسیر رو گذرونده میگفت سالها دنبال شغل خاصی میگشتم، ولی انگار باید میفهمیدم مأموریت من نحوه بودنم بود، نه کاری که انجام میدادم. هفتم، دژاوو و لحظه های خارج از زمان. بارها برات پیش اومده که حس کنی این صحنه رو قبلا دیدی؟ یا دقیق میدونی طرف مقابل قراره چی بگه؟ این لحظه ها تصادفی نیستن. روح تو داره از میان لایه های زمان عبور میکنه و برای چند ثانیه گذشته و آینده یکی میشن. برای ذهن منطقی این خطای حافظه است، ولی برای آگاهی کیهانی یعنی اتصال به مسیر درونی. هشتم، عشق عمیق به طبیعت و حیوانات. نمیتونی ببینی حیوانی آزار میبینه یا جنگل میسوزه و بی تفاوت بمونی. احساس میکنی رنجشون به تو منتقل میشه، چون هنوز بخشی از روحت در شبکه انرژی حیات فعاله. برای همین خیلی از بیدار شده ها گیاهخوار هستن یا حامی محیط زیست میشن. نه از روی مد یا ترند، بلکه از حس احترام به زندگی. نهم، تغییر در بدن و احساسات فیزیکی. در دوره بیداری بدن شروع میکنه به تنظیم خودش با فرکانس جدید. ممکنه بیخوابی بگیری، در سرت فشار یا وزوز حس کنی، یا ناگهان احساس گرما و لرزش در ستون فقرات داشته باشی. پزشکا میگن این استرسه، اما در سطح انرژی این نشونه فعال شدن جریان نور در بدنه. فرایندی که در سنت‌های باستانی بهش بیداری کندالینی هم میگن. دهم، تمایل به دانش. پیدا کردن رمزها و جستجوی حقیقت. این روح‌ها همیشه دنبال جوابن. علم براشون جذابه، ولی کافی نیست. سراغ فلسفه، عرفان، متافیزیک
و حتی فیزیک کوانتوم میرن. میخوان بدونن واقعیت واقعاً چیه، چون در عمق وجودشون میدونن چیزی فراتر از اون چه میبینیم وجود داره. اگر چند تا از این نشونه ها رو داری، احتمالاً فرایند بیداری در تو شروع شده. اما یادت باشه، بیداری هدف نیست، آغاز سفره. یادآوری برای اینکه خودت رو نه بالاتر از دیگران، بلکه بخشی از آگاهی بزرگتری ببینی که هنوز داره رشد میکنه. وقتی از سیریوس حرف میزنیم منظور یه ستاره خاص در آسمون شب نیست، بلکه یه سطح آگاهیه، یه نوع فرکانس از شعور که با انرژی عشق، قانون و مسئولیت هماهنگه. از هزاران سال پیش تمدن‌های باستانی مثل مصر، سومر و دگن‌های آفریقا می‌گفتن اربابان آسمان یا آنان که از آب آمدند از همین سیریوس اومده بودند. در مصر باستان طلوع سیریوس نشان آغاز سال نو و باززایی نیل بود، چون آب نماد زندگی بود و سیریوسی ها با عنصر آب هم فرکانسن. اما اگه بخوای معنای امروزی ترش رو بدونی، روح‌های سیریوسی معمولاً درونی ترین حسشون اینه که باید نظم و عدالت رو برگردونن. اونا نمیتونن ظلم، دروغ یا نابرابری رو ببینن و ساکت بمونن. درونشون یه حس قوی از درست کردن هست، حتی اگه همه مخالفش باشن. مثلا ممکنه کسی در یک محیط کاری فساد رو حس کنه و ناگهان همه چیز رو رها کنه. نه از روی عصبانیت، بلکه چون حس میکنه دیگه نمیتونه در اون انرژی نفس بکشه. یا ممکنه در روابطشون نتونن نقش بازی کنن. راستگو بودن براشون یه انتخاب نیست، یه نیاز درونیه. سیریوس بی که از نظر فیزیکی کوچکتر از سیریوس ای است، در متون روحی با عنصر آب و احساسات عمیق پیوند داره. به همین خاطر افرادی که منشأ سیریوسی دارن معمولاً عاشق باران و دریا هستن. در حضور آب آرام میشن و حتی با دیدن آب حس یادآوری پیدا میکنن. برای همین در طب‌های انرژیایی میگن روح‌های سیریوسی باید با آب در تماس باشن تا توازنشون حفظ بشه. شنا، مدیتیشن کنار دریا یا حتی گوش دادن به صدای موجها میتونه اون حافظه کهکشانی رو دوباره فعال کنه. روح‌های سیریوسی مسئولیت پذیرن و طبیعتاً رهبرن. در موقعیت‌های بحرانی آرام میمونن و ناخودآگاه بقیه بهشون اعتماد میکنن. عمیق و جدیان. از سطحی بودن یا شایعه بیزارن، چون ذهنشون دنبال عمق و حقیقت میگرده. وفادار و درونگرا هستن. دایره اجتماعی کوچیکی دارن، اما برای کسانی که بهشون اعتماد دارن تا آخر میمونن. عاشق حیواناتن، چون انرژی شفابخششون از طریق تماس با موجودات بی‌دفاع جریان پیدا میکنه. حساس به صدا و موسیقی هستن، چون فرکانس بالایی دارن و با ارتعاش هماهنگ میشن. موسیقی برای اونها درمانه، نه سرگرمی. بعضی از این روح‌ها ممکن است سیریوس ای بیانشون پر انرژی تر، منطقی تر و متمرکز بر عمل. بعضی از سیریوس بی آرامتر، احساسی تر و درمانگر. مأموریت روح‌های ستاره‌ای روی زمین. خیلی از این روح‌ها با یک هدف ساده ولی ژرف اومدن: یادآوری عشق و اتصال. اما این فقط در حرف نیست. اونها این کار رو با شیوه زندگیشون انجام میدن. مأموریت همیشه به معنی کار خاصی نیست. ممکنه یکی با ساختن هنر، دیگری با تربیت بچه‌ها و یکی فقط با حضور آرامش بخش خودش انرژی اطرافش رو بالا ببره. مثلا زنی که سالها احساس پوچی می‌کرد، وقتی شروع کرد با کودکان کار کردن گفت نمیدونستم چرا اینقدر باهاشون ارتباط میگیرم. بعد فهمیدم این همون کاریه که روح من براش اومده بود. یعنی یاد دادن مهربونی. مأموریت بعضیا هم شفاست.
اونها به طور طبیعی حس می‌کنن باید به درمان بدن یا ذهن دیگران کمک کنن. چه با لمس، چه با حرف، چه فقط با حضور. گروهی هم حاملان دانشن. اونها ایده های جدید میارن. در علم، در هنر، در آگاهی. مثل کانال هایی بین دو جهان. دانشی که از سطح بالاتر عبور میکنه و در ذهن انسانهای زمینی شکل میگیره. اما یه خطر بزرگ هم هست. بعضی از بیدار شده ها بعد از فهمیدن اینکه روح ستاره‌ای هستن دچار نوعی جدایی و برتری میشن. احساس میکنن از بقیه متفاوت و بالاترن. اما حقیقت اینه که هیچ روحی بالاتر نیست. همه از یه منبع اومدن. فقط مسیرهای تجربهشون فرق داره. وقتی یادت میفته از ستاره ها اومدی، نه برای جدا شدن، بلکه برای پیوند اومدی. برای آوردن اون نور به درون زندگی های عادی. برای تبدیل آگاهی به عمل. چطور مأموریتت رو بشناسی؟ به نشونه ها نگاه نکن. به احساست نگاه کن. چه چیزی بهت آرامش عمیق میده؟ چه کاری باعث میشه زمان رو فراموش کنی؟ اون همون جهت نماست. روح‌های سیریوسی معمولاً وقتی در مسیر درستن احساس جریان درون آب رو دارن. آرام ولی نیرومند. وقتی از مسیر منحرف میشن احساس میکنن انرژیشون سنگین، متوقف یا خسته است. اگر هنوز مأموریتت رو نمیدونی نگران نباش. بیداری مثل طلوعه. آروم بالا میاد، نه ناگهانی. در پایان باید بدونی یادآوری منشأ به معنی فرار از زمین نیست، بلکه یعنی زمین رو از دید ستاره ها ببینی. یعنی بدونی عشق، قانون و آگاهی کیهانی در همین زندگی روزمرت قابل جاری شدنه. تو برای نجات جهان نیومدی. تو برای یادآوری نوری اومدی که جهان فراموش کرده و همین خودش بزرگترین مأموریت ممکنه.